به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 30. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. دستاوردهای خود را به سادگی و به راحتی نشان دهید. داوری، کار شما باید طبیعی و راحت به نظر برسد و تمام تلاش‌ها و اقداماتی که برای انجام آن انجام شده است و نیز ترفندهای هوشمندانه شما باید پنهان باشند. وقتی کاری را انجام می دهید باید آن را بدون زحمت دید. ظاهراً می توانستید بیشتر از این کار کنید. از وسوسه بیان سخت کوشی خودداری کنید. این فقط شک و شبهه ایجاد می کند. حیله هایتان را به کسی یاد ندهید، در غیر این صورت علیه شما استفاده خواهند کرد. رعایت قانون 1. مراسم چای ژاپنی به نام چاننویو به معنای آب جوش برای چای از زمانهای قدیم وجود داشته است، اما در قرن ششم به اوج خود رسید و معروفترین اجرا کننده آن سنریکیو بود. اگرچه ریکیو از خانواده‌ای سرشناس نبود، قدرت زیادی به دست آورد و کنار امپراتور هیدیوشی و مشاور سیاسی مهم او تبدیل به استاد محبوب مراسم چای شد. راز قدرت ریکی این بود که طبیعی به نظر می رسید و تلاشی را که برای انجام هر کاری انجام می شد پنهان می کرد. یک روز ریچیو و پسرش برای یک مهمانی چای به خانه یکی از آشنایان رفتند. پسرش در بین راه از زیبایی و ظاهر خاص خانه میزبان به دلیل دروازه ورودی قدیمی تعریف کرد. پدرش پاسخ داد: من چنین فکر نمی کنم. گویا دروازه را از معبدی در کوهستان آورده و برای حمل آن پول زیادی پرداختند. صاحب خانه که به خاطر دروازه بسیار زجر کشیده بود، در مراسم چای از سخت کوشی و تلاش خود صحبت کرد. بنابراین سنریکیو مجبور شد زودتر از این مراسم را ترک کند، زیرا تحمل آن را نداشت. یک روز است در حالی که در خانه یکی از دوستانش چای می نوشید، ریچیو میزبانش را دید که بیرون می رود. فانوس را در تاریکی نگه می دارد. لیمویی را از درختی می چیند و می آورد. این موضوع توجه ریکیو را به خود جلب کرد. میزبان برای غذایی که می‌خواست بدهد به چاشنی نیاز داشت، بنابراین برای تهیه آن بیرون رفت. اما وقتی مرد لیمو را با کیک برنجی اوزاکا آورد، ریچیو متوجه شد که میزبان تمام مدت در حال نقشه کشیدن برای استفاده از لیمو برای یک غذای خوشمزه است. این دیگر عملی صادقانه به نظر نمی رسید، بلکه راهی برای اثبات هوش و ذکاوت میزبان به نظر می رسید. او به طور تصادفی نشان داد که چقدر تلاش می کند. ریچیو که به اندازه کافی از این اتفاقات در طول زندگی خود دیده بود، مؤدبانه کیک را رد کرد. بعد بهانه‌ای آورد و رفت. یک روز امپراتور هیدیوشی قصد داشت برای یک مهمانی چای با ریکیو ملاقات کند. شب قبل از مراسم برف بارید. ریچیو به سرعت دست به کار شد و کوسن‌های گردی را دقیقاً به اندازه یک راه پله سنگی روی پله‌های باغ تا خانه قرار داد. درست قبل از سحر وقتی از خواب بیدار شد، برف بند آمده بود و با احتیاط بالش ها را برداشت. وقتی هیدیوشی وارد شد، از زیبایی و سادگی صحنه لذت برد. پله های سنگی کاملا گرد بدون برف روی آنها. بعداً او متوجه شد که ریکیو این کار را به گونه‌ای انجام داده که توجه کسی را جلب نکرده است. پس از مرگ ریکیو، ایده های او تأثیر عمیقی بر اجرای مراسم چای گذاشتند.
توکوگاوا شوگان محافظ امپراتور بزرگ یاسو شاگرد مدرسه ریکیو بود. او در باغش فانوس سنگی داشت که توسط استاد معروفی ساخته شده و لرد ساکای از او خواسته بود که روزی بیاید و آن را ببیند. یورینبو به درخواست آنها پاسخ و به باغبان خود دستور داد تا مکانی برای بازدید ترتیب دهد. باغبانان ناآشنا با مراسم چای فکر می کردند که فانوس زشت و دریچه های آن برای ذائقه امروزی کوچک است. آنها از یک کارگر محلی خواستند که دریچه ها را بزرگتر کنند. چند روز قبل از دیدار لرد ساکای، اورینبو از باغ بازدید کرد. وقتی دریچه های دستکاری شده را دید عصبانی شد و احمق خواست فانوس را بشکند و از لبه شمشیرش بگذرد، زیرا عظمت طبیعی آن هدف دیدار خداوند را برهم زده بود. با این حال وقتی بورینو خونسردی خود را حفظ کرد، به یاد آورد که در ابتدا 2 از آن فانوس ها را خریده و فانوس دوم در باغش در جزیره کیشیو بود. پول زیادی خرج کرد و یک قایق پارویی دراز با قایقرانان ماهر کرایه کرد و دستور داد تا 2 روز دیگر فانوس را برای او بیاورند. کار سختی بود، اما ملوانان روز و شب پارو می زدند. شانس دوست آنها بود. جهت باد مساعد بود و توانستند به موقع برسند. یورینبو از دیدن این فانوس بسیار خوشحال شد، زیرا این فانوس سنگی بسیار باشکوه‌تر از فانوس اول بود که به مدت 20 سال با ظاهری باستانی و لایه‌ای ظریف از خزه روی آن در پوشش بامبو باقی مانده بود. اندکی بعد وقتی لرد ساکای رسید، انگشتش به خاطر عظمت فانوس روی دهانش افتاد، زیرا با شکوه‌تر از آن چیزی بود که تصور می‌کرد. خوشبختانه او حتی به این فکر هم نمی‌کرد که چقدر زمان و تلاش لازم بود تا اورینبو چنین تأثیر بزرگی بگذارد. تفسیر: به گفته سنریکیو، اگر پدیده‌ای به طور ناگهانی و طبیعی رخ می‌داد، اوج زیبایی داشت و برای بیننده خوشایند به نظر می رسید. این زیبایی بدون دریا و تلاش رخ می داد. طبیعت با قوانین و فرایندهای خود چنین پدیده هایی را ایجاد می کند، اما انسان باید به سختی آنها را تحت تأثیر قرار دهد. وقتی مردم نشان می دهند که چقدر برای کارشان زحمت کشیده اند، اثر از بین می رود. او راه درازی را پیموده بود، اما چیدن لیمو به نظر برنامه ریزی شده بود. شما اغلب باید ابتکار عمل را برای اثرگذاری به دست بگیرید، مثل مردانی که تمام شب پارو میزنند. با این حال حریف شما هرگز نباید در تلاش یا اقدامات انجام شده برای انجام این کار شک کند. طبیعت حقه های خود را آشکار نمی کند و هر چیزی که طبیعت را تقلید کند و کاری را بدون زحمت انجام دهد به قدرت طبیعت نزدیک می شود. رعایت قانون 2. هری صنعتگر بزرگ زمانی بازی خود را اجرای غیر ممکن در آگهی‌های تبلیغاتیش توصیف کرد و در واقع مخاطبانش بر این باورند که کاری که او روی صحنه انجام داد با دیدگاه عقلانی ظریف انسانی نمی‌خورد. یک شب در سال 1904 4000 تماشاگر لندنی سالن را پر کردند تا شاهد چالشی باشند که هودینی پذیرفته بود. او قرار بود دستانش را از سخت‌ترین دستبند ساخته شده آزاد کند. این دستبند دارای 6 دسته قفل و هر دستبند دارای 9 غلطک بود و یک تولید کننده بیرمنگام 5 سال برای ساخت آن زمان صرف کرده بود. کارشناسانی که آن را بررسی کردند گفتند که قبلا چنین چیز پیچیده‌ای ندیده بودند و این پیچیدگی خلاص شدن از شر آن را غیر ممکن می کرد.
جمعیت شاهد بودند که کارشناسان دستبندها را محکم به مچ هودینی بستند. سپس هنرمند حیله‌گر وارد اتاق سیاه شد. چند دقیقه گذشت. هرچه دقایق بیشتر می‌گذشتند مطمئن‌تر می‌شدند که این دستبندها اولین شکست هودینی خواهند بود. سپس یک لحظه از اتاق بیرون آمد و از آنها خواست که دستبندها را موقتاً باز کنند تا کتش را راحت شود، زیرا داخل اتاق خیلی گرم بود. البته برگزار کنندگان این چالش آن را نپذیرفتند، زیرا مشکوک بودند که این درخواست فریبکاری برای اطلاع از نحوه عملکرد قفل‌ها باشد. هودینی تسلیم نشد و بدون استفاده از دستهایش توانست کت را از روی شانه‌هایش بلند کند، آن را برگرداند، با دندانهایش یک چاقوی کاغذی از جیب کتش بیرون آورد و با حرکت دادن کت آن را از آستینش پاره کرد. وقتی او از شر کت خلاص شد و به اتاق برگشت، تماشاگران از مهارت او به وجد آمدند. سرانجام هودینی که به اندازه کافی منتظر تماشاگران بود، برای دومین بار با دستان آزاد و پیروزمندانه دستبندها از اتاق بیرون آمد. تا امروز هیچ کس نمی داند که او چگونه توانست خود را از آن دستبندها رها کند. اگرچه نزدیک به 1 ساعت طول کشید، هیچ نشانه ای از نگرانی و تردید وجود نداشت. حتی به نظر می رسید که او دستبند را دراز کند تا تأثیر بازی خود را افزایش دهد و تماشاگران را نگران کند، زیرا هیچ نشانه‌ای از این که برای او آسان نیست وجود نداشت. شکایت از گرما نیز بخشی از برنامه او بود. تماشاگران نمایش‌های هودینی احساس می‌کردند که با آنها بازی شده است و به نظر می‌رسید هودینی می‌خواست بگوید که من می‌توانم خیلی زودتر و حتی سخت‌تر از این دستبندها خلاص شوم. طی سالها هودینی توانست خود را از جسد مومیایی شده در زنجیر یک حیوان دریایی نجات دهد، نیمه اختاپوس و نیمه نهنگ که به ساحل نزدیک بوستون آمد. همچنین خود را بدون پاره کردن کاغذ در یک پاکت بزرگ مهر و موم کرد. در همین حین از دیواری آجری بالا رفت و در حالی که در هوا معلق بود بدنش را پیچاند. خود را از شر ژاکت دیوانه اش رها کرد. در آب یخ زده‌ای بالای پل شیرجه زد و در حالی که دستانش را با دستبند و پاهایش را با زنجیر بسته بودند، با دستانش در قفسی شیشه‌ای پر از آب بسته شده بود و حدود 1 ساعت پیش چشمان تماشاگران بدون حتی نفس کشیدن سعی کرد خود را رها کند. در این مواقع مرگ او قطعی به نظر می رسید، اما با اعتماد به نفس مافوق بشری نجات پیدا کرد. اصلاً از روش‌های خود صحبت نکرد و اثری از موفقیتش در ترفندهایش باقی نگذاشت. افراد متعجب و حیرت زده بودند و چون سعی می کردند توضیحی برای راز حیله‌های او بیابند، بر قدرت و اعتبارش افزوده شد. شاید عجیبترین ترفند او ناپدید شدن یک فیل 10,000 پوندی مقابل چشمانش باشد، نمایشی که او بیش از 19 بار روی صحنه برد. هیچ کس نتوانست توضیح دهد که او چگونه توانست این کار را انجام دهد، زیرا جایی برای پنهان کردن فیل در استودیو وجود نداشت. فرار بی دردسر هودینی این ذهنیت را ایجاد کرده بود که او از نیروهای مرموز استفاده می کند و توانایی‌های فرازمینی دارد. اما یکی از شیادان آلمانی به نام کالپینی مدعی شد که راز ترفندهای هودینی را می‌داند و او به سادگی از ابزارهای پیشرفته استفاده می‌کند. کالپینی مدعی شد که هودینی را در مبارزه برای باز کردن دستبند در هلند شکست داده است.
هودینی به هیچ گونه گمان زنی درباره روش‌های خود اهمیتی نمیداد، اما نمیتوانست دروغ‌های آشکار را تحمل کند و در سال 1903 کالپینی را برای دوئل دستبند به چالش کشید. کالپینی هم پذیرفت. او از طریق یک جاسوس توانست راز دستبند هودینی را کشف کند. برنامه‌اش این بود که این دستبندها را برای فرار از صحنه انتخاب کند. این بدون شک ارزش کار هودینی را دست کم گرفت و نبوغ او را در استفاده از ابزارهای مکانیکی نشان داد. شب همانطور که کالپینی برنامه ریزی کرده بود، هودینی به او یک دستبند پیشنهاد داد و او همان دستبند را با قفل ترکیبی انتخاب کرد. حتی او توانست با آنها به پشت صحنه برود تا به سرعت آنها را محک بزند و لحظاتی بعد با اطمینان از پیروزی خود روی صحنه حاضر شد. هودینی که وانمود می کرد بوی تقلب می دهد، از بستن دستبند به کالپینی خودداری کرد. این دو روی صحنه با هم دعوا کردند و حتی کشتی گرفتند. پس از چند دقیقه هودینی که به وضوح عصبانی و ناامید شده بود تسلیم شد و به کالپینی دستبند زد. برای چند دقیقه کلیپی سعی کرد آن را باز کند، اما مشکلی پیش آمد. او چند دقیقه پیش در پشت صحنه قفل دستبند را باز کرده بود، اما حالا دیگر آن رمز عبور کار نمی کرد. عرق کرده بود و به ذهنش فشار می آورد. ساعتها گذشتند، تماشاگران رفتند و بالاخره کلیپینی ناامید و تسلیم شد و خواست دستانش را باز کند. دستبندهایی که خود کالپینی با کد K ل ف س که در زبان فرانسوی به معنی کلید از پشت پرده باز کرده بود، حالا با وارد کردن کد ف ر الف و د باز شدن، کالپینی هرگز نفهمید که هودینی چگونه به چنین موفقیت بزرگی دست یافت. تفسیر: اگرچه ما به طور قطع نمی‌دانیم که هودینی چگونه در بسیاری از این فرارهای نابغه موفق شد، یک چیز مسلم است: هیچ نیروی مرموز یا جادوی دیگری وجود نداشت که این قدرت را به او داده باشد، بلکه سخت کوشی و تمرین بی پایان بود و هودینی همه آنها را به دقت از چشم دیگران پنهان کرده بود. همان تلاش‌هایی که او را به این قدرت رساند، هودینی هرگز چیزی را به شانس واگذار نکرد. او کارکرد قفل‌ها را شبانه روز مطالعه می‌نمود، درباره ترفندهای دوران باستان تحقیق می‌کرد و کتاب‌های زیادی درباره مکانیک و هر چیزی می‌خواند که به کارش می‌آمد. او هر زمان که تحقیق نمی‌کرد، روی بدن خود کار می‌کرد. بدن خود را بسیار انعطاف پذیر نگه می داشت و یاد می گرفت که چگونه ماهیچه ها و تنفس خود را کنترل کند. در اوایل کار هودینی، یک مجری قدیمی ژاپنی که با هم به تور رفتند، مهارت‌های قدیمی را به او آموخت. او به هودینی یاد داد که چگونه یک توپ عاج را ببلعد و سپس آن را برگرداند. او این ترفند را بارها با سیب زمینی پوست کنده شده به صورت رشته‌ای امتحان کرد و با ماهیچه‌های گلویش آن را بالا و پایین می‌کشید تا اینکه عضلات گلویش آنقدر قوی شدند که آن را بدون نخ نگه دارند. برگزار کنندگان چالش دستبند لندن به طور کامل کل بدن هودینی را بررسی کردند، اما هیچ کس نتوانست داخل گلوی او را بررسی کند، جایی که او ابزارهای کوچکی را برای کمک به فرارش پنهان کرده بود. با این حال داشتن یکی از آنها هنوز از توان یک فرد عادی خارج است. این ابزار هودینی نبود که فرار او را ممکن کرد، بلکه تمرین، کار و تحقیق او کلید موفقیت او بود. در واقع کالپینی که کل ماجرا را در دست داشت به هودینی باخت.
هودینی راز قفل دستبند فرانسوی را به رقیب خود اطلاع داد. سپس او را در دام انداخت، آن دستبندها انداخت و در جریان مشاجره هودینی ماهر توانست کد را تغییر دهد. او این ترفند را هفته‌ها تمرین کرده بود، اما تماشاگران در پشت صحنه هیچ کدام از سختی‌ها و رنج‌ها را ندیدند. هودینی اصلا عصبی نبود، اما اضطراب را به دیگران القا می‌کرد. او آگاهانه زمان را برای فرار گذاشت تا نمایش را به اوج برساند و تماشاگران را به هیجان آورد. در نتیجه فرار او از قتل عام مرگبار که همیشه خوشایند و آسان بود، او را تبدیل به یک ابرمرد کرد. به عنوان یک فرد قدرتمند همیشه باید قبل از ظاهر شدن در انظار عمومی روی صحنه یا هر جای دیگری تحقیق و تمرین کنید. هرگز دردسر پشت آن موقعیت را نشان ندهید. برخی فکر می‌کنند که چنین نمایشی نشان دهنده سخت کوشی و صداقت آنهاست، اما در واقع آنها را ضعیف‌تر نشان می‌دهد، به طوری که واقعاً برای آن کار مناسب نیست. تلاش‌ها و ترفندهای خود را برای خود نگه دارید. در این صورت قدرتی خداگونه در نظر آنها به دست خواهد آورد، زیرا منبع قدرت خداوند قابل مشاهده نیست و تنها اثر آن محسوس است. شاید ساعتها طول بکشد تا یک شعر بسازیم، چون هر نخی که داشته باشیم پنبه می شود، اما اگر لحظه‌ای به آن فکر نکنیم چه فایده‌ای دارد؟ نکات کلیدی در قدرت. اولین تصورات انسان از قدرت از اولین برخورد او با نیروهای طبیعت مانند رعد و برق، سیل ناگهانی، سرعت حیات وحش و وحشیگری شکل گرفت. این نیروها نیازی به تفکر و برنامه‌ریزی نداشتند و تحسین ما را به خاطر ظهور ناگهانی، عظمت و قدرتشان در زندگی و مرگ برمی انگیختند. و این همان قدرتی بود که ما همیشه می‌خواستیم از آن الگو برداری کنیم. ما از طریق علم و فناوری سرعت را بازآفرینی کردیم و قدرت طبیعت را نشان دادیم، اما در این میان کم بود. دستگاه‌ها پر سر و صدا و پویا هستند و تلاش خود را نشان می‌دهند. حتی بهترین تکنولوژی مانند طبیعت تحسین ما را برمی‌انگیزد. قدرتی که کودکان دارند و ما را وادار می‌کند که تسلیم اراده خود شویم، ناشی از جاذبه اغوا کننده است که از ظهور موجودی کمتر انعطاف پذیر و در عین حال دلپذیرتر احساس می‌کنیم. ما نمی‌توانیم به این وضعیت برگردیم، اما اگر می‌توانیم باید ظاهری ساده و آسان ایجاد کنیم. یکی از اولین نویسندگان اروپایی که درباره این اصل توضیح داد از غیر طبیعی ترین محیط، یعنی دربار رنسانس آمد. بالدازار در کتاب درباری که در سال 1528 منتشر شد، آداب بسیار پیچیده و مدون شهروند کامل دربار را توصیف می کند. با این حال کاستیلو توضیح می دهد که درباری باید این حرکات را با چیزی که بیخیالی می نامد انجام دهد، یعنی توانایی آسان کردن کارها. او درباری را ترغیب می کند که در همه چیز بی تفاوتی خاصی را تمرین کند که تمام هنرمندانه را پنهان می کند و هر چیزی را که می گویند یا انجام می دهد بی‌معنی و بی‌دردسر به نظر می رسد. همه ما دستیابی به یک شاهکار غیرعادی را تحسین می کنیم، اما اگر به طور طبیعی و با ظرافت انجام شود، تحسین ما 10 برابر می شود، در حالی که تلاش برای کاری که انجام می دهد و تردید نداشتن نشان دهنده کمبود شدید لطف و علت است. همه چیز به هر ارزشی که باشد باید تخفیف داده شود. ایده بیخیالی از دنیای هنر می آید. هنرمندان بزرگ رنسانس آثار خود را با دقت پوشش می دادند. فقط شاهکار تمام شده به نمایش گذاشته شد.
میکلانژ حتی اجازه نداد پاپ کار ناتمام او را ببیند. هنرمندان دوره رنسانس همیشه در فکر بستن کارگاه‌های خود به روی حامیان و عموم بودند. البته نه به خاطر ترس از تقلید کار آنها، به این دلیل که دیدن نحوه خلق اثر از اثرگذاری و جادوی آن میکاهد و فضای طبیعی آن را از بین میبرد. نقاش رنسانس وازاری که اولین منتقد هنری بزرگ بود، آثار پائولو را که به قوانین پرسپیکتو وسواس داشت به سخره گرفت. تلاش اوچیلو برای بهبود دیدگاه در کارش بسیار مشهود بود و کار او را زشت و پرزحمت می کرد. وقتی بازیگرانی را می بینیم که تلاش زیادی برای ایفای خودشان نشان می دهند، همین واکنش را داریم و دیدن تلاش بیش از حد آنها تصورات ما را به هم می زنند. همچنین باعث می شود احساس خوبی نداشته باشیم. از طرفی بازیگران خونسرد و دلنشین حال ما را خوب می کنند و این حس را به ما القا می کند که بازی نمی کنند اما حالت عادی دارند. حتی اگر پشت هر کاری که انجام می دهند تلاش و تمرین زیادی وجود داشته باشد. ایده بیخیالی درباره همه اشکال قدرت صدق می کند، زیرا قدرت تا حد زیادی به ظاهر و تصاویری که خلق می کنید بستگی دارد. کاری که در جامعه انجام می دهید مانند آثار هنری شماست. باید جذاب به نظر برسد. همه باید انتظار آن را داشته باشند و حتی سرگرم کننده باشد. وقتی مکانیزم درونی کار خود را آشکار می کنید، جاودانگی خود را از دست می دهید. بینندگان کار شما را تحسین نمی کنند و با خود می گویند اگر پول و زمان داشتیم می تونستیم این کار را انجام بدیم. از وسوسه نشان دادن چقدر باهوش خودداری کنید، زیرا پنهان کردن مکانیسم هوشمندی خود بسیار هوشمندانه تر است. تالیران از این مفهوم در زندگی روزمره خود استفاده کرد و فضای قدرتی را که درباره او وجود داشت بسیار تقویت کرد. او هرگز دوست نداشت اینقدر سخت کار کند، بنابراین دیگران را تشویق کرد تا کارهایی مانند جاسوسی، تحقیق و تجزیه تحلیل داده ها را برای او انجام دهند. با توجه به این فرصت او هرگز به نظر نمی رسید که در رنج باشد. وقتی جاسوسانش به او فاش کردند که اتفاق خاصی در شرف وقوع است، او طوری در ملأ عام صحبت کرد که گویی آن را حس کرده بود. در نتیجه مردم فکر می کردند که او قدرت طالبینی دارد. شوخی ها و جملات کوتاه و طنزآمیز او همیشه خلاصه ای از اوضاع به نظر می رسید، اما همه آنها بر اساس تحقیق و تفکر بسیار ساده بودند. از نظر دولت مردان از جمله خود ناپلئون تالارها قدرت عمیقی داشتند. این تأثیر تا حد زیادی به دلیل ظاهر آرام او هنگام دستیابی به موفقیت بود. دلیل دیگری برای پنهان کردن میانبرها و ترفندهای خود وجود دارد. با این انتشار این اطلاعات ایده هایی به دیگران می دهد که می توانند علیه شما استفاده کنند و در این صورت مزیت سکوت را از دست می دهید. ما نمی خواهیم دنیا بدانند که چه کرده ایم، بلکه می خواهیم با برانگیختن تحسین دیگران به خاطر سخت کوشی و هوش خود احساس پوچی خود را از بین ببریم. و حتی ممکن است بخواهیم همدردی دیگران را برای ساعاتی که طول کشید ابراز کنیم. سعی کنید این میل به روده بزرگ را کنترل کنید، زیرا اغلب برعکس چیزی است که شما انتظار دارید.
هرچه کار شما مرموزتر باشد، قدرت شما شگفت‌انگیزتر است و به نظر می رسد شما تنها کسی هستید که می توانید آن را انجام دهید. داشتن ظاهر فردی که به او هدیه داده شده است بسیار نیروبخش است. در نهایت جایی که موفقیت خود را به روشی خوشایند و آسان به دست می آورید، مردم همیشه معتقدند که اگر کمی بیشتر تلاش می کردید کارهای بیشتری انجام می دادید. این نه تنها باعث تحسین آنها ایجاد ترس نیز می شود، قدرت‌های شما بکر هستند و هیچ کس نمی تواند عمق آنها را اندازه گیری کند. تصور اسب مسابقه‌ای که از نزدیک می‌بینیم رنج می‌کشد و تلاشی نفسگیر برای مهار اسب از راه دور وجود دارد. وقتی می‌نشینیم و مسابقه را تماشا می‌کنیم، کل این روند لذت بخش و شبیه پرواز در آسمان است. پس دیگران را از خود دور نگه دارید. در این صورت فقط راحتی و ذهنیت حرکت شما را خواهند دید. قدرت هر چیزی مهم نیست که چقدر بی اهمیت باشد. وقتی با بی‌دقتی انجام شود، نه تنها مهارت فردی را که آن کار را انجام داده است نشان می دهد، اغلب به نظر می رسد بیشتر از چیزی است که بود، زیرا شاهدان به این نتیجه می رسند فردی که این کار را به این راحتی انجام می دهد مطمئناً مهارت‌های بیشتری از این دارد. تغییر روی کرد فضای اسرارآمیزی که اطراف کار شما را احاطه کرده است باید با روحیه‌ای بی‌دغدغه همراه باشد. اشتیاق به رازداری اثری ناخوشایند و تقریباً دیوانه کننده ایجاد می کند و نشان می دهد که بازی را بسیار جدی می گیرید. هودینی مراقب بود که محرمانه بودن حقه های خود را مانند یک بازی نشان دهد. انگار بخشی از یک نمایش است. هرگز کار خود را تا زمانی که تمام نشده است نشان ندهید. اما اگر بیش از حد سعی نمایید آن را پنهان کنید. به سرنوشت پانتون موی نقاش دچار خواهید شد. او سالهای آخر عمرش را صرف پنهان کردن تابلوهایش از دید عموم کرد و توانست خود را به مرز جنون برساند. همیشه حس شوخ طبعی را درباره خود حفظ کنید. گاهی اوقات افشای مکانیسم داخلی پروژه های شما ارزشمند است. همه چیز به سلیقه مخاطب و زمان اقدام شما بستگی دارد. پیتی بارنوم متوجه شد که جامعه می‌خواهد در اجراهای او مشارکت داشته باشد و از فهمیدن ترفندهای او خوشحال شد. شاید تا حدی به این دلیل که کسانی که به طور ضمنی منابع قدرت خود را از توده ها پنهان می‌کردند، روحیه دموکراتیک آمریکایی داشتند. همچنین جامعه برای حس شوخ طبعی و صداقت او به ویژه در هنرهای نمایشی ارزشی قائل بود. بارنوم از این شیوه استفاده کرد و زمانی که در اوج کار خود بود ترفندهای خود را در بیوگرافی محبوب خود منتشر کرد. تا زمانی که افشای جزئی ترفندها و تکنیک‌ها به طور دقیق برنامه ریزی شده باشد، نیاز غیرقابل کنترل به سخن گفتن نهایت هوشمندی است. این توهم برتر و درگیر بودن را به مخاطب می‌دهد، در حالی که بسیاری از کارهایی که انجام می‌دهید از او پنهان می‌ماند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.